حکومت اسلامی هستیم، یک نظام اسلامی همه شمول که همه افغانها، همه ملت، همه قشری که در زیر چتر امارت اسلامی بخواه زندگی بکنه، فقط برای از آنها اطمینان میتیم که نظام همه شمول است. هیچ قوم پرستی، نژاد پرستی، رنگ پرستی، بی‌نظمی، ظلم، بی‌عدالتی در پالیسی امارت اسلامی در هیچ لایحه و اصول جایی ندارد و کس جاه داده نمیتواند. اگر هر کسی به مال شما، به ناموس شما، به کار و بار و کسب شما به چشم بد میدیده باشه، انشالله همه مسئولین، همه ادارات پاسخگو هستند. شما ملت به اطمینان کامل، به آرامش کامل، به کارتان، به زندگیتان، به کسبتان، به تجارتتان، به دکانداریتان، به زراعتتان ادامه بدین. هیچ کس به شما مزاحمت نمیتونه. نعره تکبیر! الله اکبر! دروازه های مکاتب، دروازه های پهانتونها، دروازه های کلینیک ها تماما برای شما ملت باز است. هیچ کس مکاتب را بند نمیتونه، معارف بند نمیتونه، تحصیلات بند نمیتونه. تماما خواهران و مادران افغانستان ما اطمینان میتیم، فریب تبلیغات دشمن نشویم. شما خواهران و مادرانی هستند که از نسل علمو 1.5 میلیون شهید هستید. پدران و نیکان شما به خاطر حجاب و پرده و غیرت و ننگ و ناموس شما خونه های پاک خود را در مقابل روزهای متجاوز ریزانده. سربازان امارت اسلامی، پالیسی امارت اسلامی و تمام خواهران و مادران افغانستان و خصوصا به ملت بدخشان اطمینان میتیم که خواهران ما، مادران ما در هر مکاتب، در هر معارف، در هر تحصیلات، در هر بخشی که در چوکات قرآن و اصول جه داره، از طرف ما ممانعت نیست، از طرف امارت ممانعت نیست. در تحصیلات خود، در درس خود، در تعلیم و تربیه خود، در زندگی خود مطابق قرآن و سنت پالیسی امارت ادامه میده. هیچ کس نمیتونه که البته حجاب و پرده غیرت ماست، ایمان ماست، قربانی ما، خونه هایی که ریخته شده به خاطر دین الله، به خاطر حکم الله، به خاطر آوردن یک نظام اسلامی، به خاطر که خواهر و مادر ما بی حجاب و بی پرده نباشد، خواهر و مادر ما در بازارها بی پرده و بی ارزش و بی عفت نباشد. اگر هر خواهر و مادر در هر جا به حسب ضرورات خود از خانه خود بیرون می شده باشد با حجاب و با پرده، هیچ کس او را ممانعت کرده نمیتواند. تماما خدمات هایی که قبلا بود انشاءالله بهتر و خوبتر از طرف بزرگان و پالیسی امارت اسلامی در خدمت شماست و شما مطمئن باشین و کسانی که در صف مخالفین دشمن از طرف فرزندانتان است، اقاربتان است، دوستانتان است، اگر جنرال است، اگر ضابط است، اگر قماندان است، اگر سرباز سربکی است، پیغام امارت اسلامی برشان همی است که از گناه خود، از جرم خود دست برداره، بیاید تسلیم شود، کارت امان بگیره، من حیث یک فرد مسلمان و افغان در پهلوی ما در زیر لوای امارت اسلامی زندگی بکند. امر عمومی است، امر عمومی است. و پیغام مولانا یعقوب صاحب عمری حفظه الله معاون امیر المؤمنین شیخ هیبت الله حفظه الله صاحب است که به هیچ مجاهد اجازه نیست که خودسرانه به خانواده ها یا به تعمیرها با جایدادهای مردم های دولتی اربکی ها داخل شوند و غارت بکنند. اجازه نیست، اجازه نیست. بدون مسئولین، بدون مسئولین ولایت، بدون امر بزرگان هیچ مجاهد، هیچ ولسوال، هیچ صدلگی میشر، هیچ سرگروه نمیتونه که پشت خانه یک اربکی را تک تک بکنه، پشت خانه یک قماندان دولتی را تک تک بکنه که جایداد تو از ماست، مال تو از ماست. ما در مقابل جایداد، در مقابل ناموس، در مقابل ملک نمی جنگیم. ما در مقابل یک نظام کفری می جنگیم. سربازانی که در اداره اجیر و فاسد است خود اونها مجرم است، ناموس اونها ناموس ماست، مال اونها از خود اونهاست، تعمیر و جایداد اونها از خود اونهاست. بیاین بالای ناموس خود، بالای اهل و خانه خود، بالای زندگی خود، بالای مال و جایداد خود اطمینان میتیم که کس را به نام اربکی کشته نمیتونه، به نام قماندان کشته نمیتونه، ولو که هر قدر در حق امارت اسلامی سربازانش ظلم کرده، شهید کرده، امیر المؤمنین شیخ هیبت الله حفظه الله صاحب عفو کرده، عفو کرده، عفو است، عفو است، عفو است.
هر کسی که برای علیه امارت اسلامی در 20 سال جاسوسی کرده، منافقت کرده،